نه منزل جوی صحابه ها. منزل جوی صحابه ها. رفتن سام. اینجا ده نه تو وارد استیم. بسم الله الرحمن الرحیم. صحابه ها اینجا در یک روز هر یک نماز ده تا 20 تا 30 تا مرده رو میبرن. اینجا صحابه ها یکم از شبا باشه قبرو مایده که نمیدونم مایده خورم مایده کشه بینختگه مایده کشه بینختگه خورم تمامه بالا ده خوری پیغمبر محمد صلی الله علیه و خوابستانه بید همه جاش بخرانه. دوستان عزیز کوشش کردیم که بدرویم اینجا هم بار ببینیم اینجا باشه سرحال باشه. اینجا ده همه صحابه ها خوان اینا قبرستانه که کلی صحابه ها ما در همینجا حضور داریم. همینجا خداوند بزرگ شما بیاین همینجا رو جای مقدس های روی زمین رو ببینید و مکه و مدینه رو ببینید واجی شین سربلند باشید حق ما هم دعاگو باشید. سبحان الله به هر دمم یار توی سبحان الله کشایشی کار توی سبحان الله به عزتی کل فیکون سبحان الله مرادی همین جماعت مسلمین را حاصل کن برحمتک که یا ارحم الراحمین. خداوند بزرگ کل مسلمانان را چیکار کنه کل مسلمانان را نصیب همین جا گردانه برادر رای را گشتگید ثواب از ثواب. مسجد حضرت بلال انا اگه دعا میکنیم که ای خدا یا کریم یا رحیم یا سلامت باشید دوستان. سلام علیکم برادران عزیز. این حال ما در مسجد رسول اکرم محمد صلی الله علیه و سلام حضور داریم. خواستم که پیش از نماز یک دعا به کل مسلمانان حاج معروف. سلام علیکم برادران عزیز. در مسجد رسول اکرم قرار داریم. خواستم که پیش از نماز در حق اپا و خواهران برادران غریب یک دعا کنیم. پروردگار کدامایی که بیماری دارد شفای کامل عطا بگرداند. پروردگار کدامایی که به فرزند صاحب فرزند عطا بگرداند. در شهر غریبی هستید پروردگار از پستی بلندی های زمین و آسمانی نگهبانتان شود. ساق سلامت به پیش پدر مادرتان به سری پر بر بگردید. پروردگار این خانه زیبای خودش رو این مسجد زیبای خودش رو در هر یکی شما نصیب بگرداند. ربنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زنده باشید برادرای عزیز، زنده باشید. خداوند نگهبان باشه. خداوند همتون
مردم مسلمان و کل مردم تاجیک کسانی که که اومدین رو میخواهند که بیان دام بکنیم که اشکال رو نکشاره کنیم